به نام خدای صدا آفرین و گوینده خوش صدا آفرین که با لحن زیبا قرائت کند هر آنچه نوشتی تو شاعر ببین. اگر شعر امروز مطرح شود بماند ز تو از کنون تا ابد. همه لطف گویندگان است و بس که آواز ما شعر تو جان دهد. چه بسیار ابیات نابی هنوز نگردیده ورد زبان کسی به جز اندکی شاعر و شعر دوست. چرا؟ چون نخواندیم آن را بسی. به نام خداوند شعر و سخن که پوشانده با آن سخن پیرهن. خدا چون در رحمتش باز کرد به وزن و ردیفش سخن ساز کرد. گل هر هنرمند را می سرشت به شاعر ولی ذات حق ناز کرد. اگر شعر شاعر نبود از ازل رباعی دو بیتی قصیده غزل چه میخواند گوینده خوش صدا که شیرین تر باشد از این عسل. نه گوینده بلکه تمام جهان زهرکوی تا رستم قهرمان. هر آن کس که داغ عزیزی بدید و یا شادی وصل یاری چشید بدهکار شاعر و اشعار اوست. زبان دری کرده او رو سپید. آفرین باشه ولی صدای ما قشنگ ترش میکنه. بگو چشم.